بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محسنین عزیز خوش آمدید. خدا کنه که همتون جور و صحتمند باشین. امروز بخیر ما شما مضمون Introduction to Network انشالله در یک درس ما شما خلاص میشه. لکچرهای اخیری هست که امروز ما شما درباره ملتیپلکسینگ صحبت میکنیم. بسیار موضوع اهم است که ملتیپلکسینگ چی را میگه و چه قسم کار میکنه و چرا ما شما با ملتیپلکسینگ سیگنال ضرورت داریم. سو ملتیپلکسینگ یا مکسینگ هم برشان گفته میشه. د دیتا کمیونیکیشن مضمون شما در سمستر 4 میخوانید. دو باز درباره ازی شاید عمیق صحبت شود. ممتع شما باید بفهمید که مکسینگ چه قسم کار میکنه. is a way of sending multiple signals or streams of information over a communications link at the same time in the form of signal. Complex signal اصلا پیش از اینکه ما شما ملتیپلکسینگ تئوریش بخوانیم شما یک دفعه ایره ببینیم. سیس ایره میگه اصلا ملتیپلکسینگ که هست و می هست. سیس ما اگه ایره پس استاپ کنیم بخاطر از اینکه چی هست شما ببینید. شما میبینید اینجا اصلا ای conversation A, this is computer A, this is computer B, and this is computer C, D, and E. So all these computers can send their signals over a single channel. So this is called multiplexing or mixing. This is called demultiplexing or demixing. So what does mean? Meaning that assume that these computers are connected with a Wi-Fi. says امرا یک وای فای کانکت است و پس وای فای که هست مثلا باز شما کمیونیکیشن میکنین یک نفر که هست یوتیوب اکسس میکنه، یک نفر مثلا یک وبسایت دیگه، یک نفر گوگل، مثلا یک نفر که هست سلام وبسایت و هر کس با ضرورت خود یک وبسایت اکسس میکنه. شما اگه یک چیز نوت کنین همه تان در وای فای کانکت هستین. says باز از وای فای که هست سیگنال تان باز رفته بالا با انتینا و از انتینا باز با سرویس پرووایدر یا اس پی که هست اینترنت سرویس پرووایدر. هدف ما جایی هست که چندین کامپیوتر که کمیونیکیشن میکنه پس از وای فای یک کیبل میباشه. شما میبینید نمی کیبل یک است. So meaning that all these computers can send their message over a single cable and there is no collision. اینجا collision یا accident نمیشه و همه کامپیوترها که مسیج ایدیر لینک روان میکنه اینجا با کامپیوترهایی که او طرف هست یا سروره هست برازو میرسه. یعنی میشه که کدام میکانیزم یوز میشه که از این ملتیپل کامپیوترها با سیگنالش نمیشه کامپوزیت میشه. از او کامپوزیت سیگنال برشان میگه که از این لینک چه قسم استفاده شود که همه کامپیوترها از این استفاده بکنه و پاکت یک کامپیوتر امرای دیگه کامپیوتر مکس نشود. This is called mixing. آره شاید براتون ایده شده باشه. says so اینجا میبینی شما اینجا براتون گفته که n inputs in outputs. So this is one link. says one link از خود داخل از اینکه است یه باز virtual چی میشه divide میشه. اصلا mixing را میگه. اولی قسم بود که مثلا این کامپیوتر که میخواست به کامپیوتر دیتا روان کنه یک لینک باید برزی بود، یک لینک باید بر نمی بود، یک برزی نمی می بود. الک هستا we can use a single link for our communication. با کمیونیکیشن با خاطر کمیونیکیشن خود میتونیم که از یک لینک استفاده بکنیم. شما حتما نامش شنیدین که فایبر نوری میگه که از طرف تاجیکستان آمده و از طرف تورخم پاکستان که از این طرف آمده. علی کل دیتا ما شما از افغانستان که هست نمی دو کیبل که هست اگر از فایبر استفاده میشه از دو کیبل تیر میشه. مطلب این است که نمی کیبل است که دیتا شما و ما همه دیتا دو که هست از کشور بیرون میره و اوجه اکسیدنت و کولیژن و چیزا واقعی هم نمیشه. So this mechanism is called multiplexing, that a channel or a media or a wire or a cable needs to be able to convey all the communication over a single channel at the same time. So ایسا کی در یک وقت. عارف فهمید؟ ایدیا براتون شد؟ Okay.
So نمیجا امی گفت میگه که is a way of sending multiple signals. میبینین شما multiple شما وجود دیدین که چندین تا سیگنال که هست در یک کیبل میرفت. So بس میگم خب اینجا میگه که stream of information or a communications link at the same time in the form of signal. سیاسا که خود فرم سیگنال میبره. So اینجا بس complex signal هم برازو گفته میشه. So the receiver recovers the separate signals or says a process called demultiplexing. بس اون طرف که مسیج receive میشه و باز demultiplexing رو میگه یا demixing هم برشان گفته میشه که امو سیگنال که هست ده او کامپوزیت سیگنال است او چندین تا کامپیوترهای ده پکت خود داره باید او را چی کنه او را جدا کنه او را سپریت کنه و از یک دیگه جدا شوه based on IP address. IP address که هست شما میفهمین که هر کامپیوتر IP address داره و او یک ایدنتیفیکیشن کود کامپیوتر است باز امو IP address رو میبینه و سیگنال چی میکنه باز او را دیکمپوز میکنه یا دیمکس میکنه. این را دیکودینگ هم میگه. این طرف انکودینگ اون طرف دیکود هم برشان گفته میشه. خب networks use multiplexing for two reasons. دو چیز هستن. اول reason is to make it possible for any network device to talk to any other network device without having to dedicate a connection for each pair. So this requires shared media. So what is it meaning that each computer, if a computer wants to send a message to another computer, there is no need for a dedicated link. So what do you mean by dedicate? Dedicate mean कि सिर्फ जो मुशख्खस बाशा बदू कंप्यूटर के आस्ते सिर्फ मेताने के डेटा खुद रवान कोना बाज अगर मल्टीप्लेक्सिंग बाशा बाज बरेजू के आस्ते चीनीस नियाज नेस की यह केबल बाहर कंप्यूटर बाशा اگر دی ملتیپلکس اگر مکسینگ نمی بود یا ملتیپلکسینگ این کار نمی بود شما از خانه تان یا از دفتر تان که می خواستین که یوتیوب اکسس کنین فار اگزامپل شما باید یک لینک یک کیبل باید از شما به سرور یوتیوب میرفت و اگر بیادرتان که هست او استفاده میکرد یا کولیگ در دفترتان استفاده میکرد یوتیوب برزو باید یک کیبل جدا می بود تا سرور یوتیوب. مثلا قسم مطلب هر مثلا در افغانستان که هست 38 میلیون مطلب نفوس است. اسیوم که 10 میلیون از اینکه هست از اینترنت استفاده میکنه یعنی 10 میلیون کیبل باید از افغانستان بیرون میرفت اگر مکسینگ نمی بود. باز دادم مطلب این هست که اوجا میدیا شیر نمیشد. سو ملتیپلکسینگ که هست باز همی کار چی میکنه؟ همی کار ساده کرد از یک کیبل میتونه که حتی استفاده بکنه. علی چی قسم است مثل که پابلیک رود است در رود تم میتونی که موتور دو که هست ببری و ما هم میتونیم که دو موتور روان کنیم دیگه قسم میتونه same is the concept with multiplexing همی قسم کار میکنه. So دوم reason چی است to make a scarce or expense resource stretch farther. Scarce mean to which are less available سیاسا که کم باشه اینجا مطلب expensive source چی است؟ همون کیبل است. از این کیبل سعی کنین یک کیبل است با 2 نفر باید استفاده نشود چندین نفر از اون میتونه که استفاده بکنه. To send many signals down each cable or fiber strand running between major metropolitan areas or across one satellite uplink. اینجا که از هدف از metropolitan areas است که big cities و اگر مثلا از satellite signal میاد یا مثلا شما از fiber optic روان میکنین multiplexing allows us to send multiple signals at the same time on a single cable. سیاسا اوکی خب این رقم شما تشریح کردیم دیدیم که چی رقم کار میکنه. بعض ملتیپلکسینگ که هست ما شما چند قسم frequency division multiplexing این یک قسمشان است که این را FDM هم گفته میشه. Frequency division multiplexing is a scheme in which numerous signals are combined for transmission on a single communications line or channel. So each signal is assigned a different frequency sub-channel within the main signal. Okay. اصلا اینجا که هست FDM که هست این mostly the analog signal چی که هست از استفاده میشه. فرکانسی رو شما میفهمین number of cycle per second سیاسا number of cycle همون سیگنال که هست per second رو چی میگم فرکانسی میگه. یک دقیقه که ما برای شما ایرا خو برای شما ما دقیقه نشان بدیم که فرکانسی چی رقم جنریت میشه.
مثلا اسیوم که اینجا که هست شما انتو فکر کنین که this is 0 second سه 0 second است، این تایم لاین است تو فکر بکنین شما و یک سیگنال است اینجا شروع شد بعض قسم نه باز یه پورا میشه و یک قسم اگر اینجا اگر مثلا یک چی پورا میشه ثانیه مطلب اینجا 0 سکند است اینجا 1 سکند شد حالا این چند فرکانسی از این چند است کنین این سایکل است یک سایکل اینجا که میاد این نصف پورا میشه سه است و پس از اینکه هست 90 دیگریز و پس از اینکه میاد اینجا این تقریبا یک سایکل میشه ایره که شما اینجا میارین یک قسم یک سایکل جور میکنه میبینید شما یک سایکلی شد و باز یک سایکل که هست است تقریبا ایره باز ما شما میتونید که فرکانسی ازی چند است 2 هست ایره فرکانسی چی میگه 2 میگه و اینجا گفته که فرکانسی دیویژن مولتیپلکسینگ که هست هم میشه و دیگه ما شما میخوانیم تایم دیویژن مولتیپلکسینگ هم میشه اینجا براتون گفته هم برای شما که combined for transmission okay اینجا ببینید each signal is assigned a different frequency sub-channel within the main channel a typical analog signal uses FDM این قسم باز میکنه که مثلا ما شما let's erase this حالا ببینید شما assume که یک چنل است یک چنل مطلب یک کیبل است صحیح است دی کیبل اف کیودین چی رقم کار میکنه مثلا اینجا کامپیوتر ای است کامپیوتر ای میخواد که سیگنال خود روان کنه از این فکر کنین که فرکانسی از این قسم است سه سیگنال از باز این چینل که است اینجا برزو میره و اینجا که است مثلا کامپیوتر بی هست و کامپیوتر بی که است سیگنال کامپیوتر بی مثلا چه کنین کلان است اصلا نیست باز اینجا که است سیگنال از او کمی کلان است باز میشه که قسم روان یک کامپیوتر شاید باشه که سیگنال از بسیار خود باشه باز میشه که بوده نمی روان شود ایره میگه ای باید بیرون نشود چون از کیبل خود بیرون سیگنال نمیاد so this is called frequency division multiplexing برای میگه و ایده انالاگ سیگنال یوز میشه چه قسم که ما براتون گفتیم so similarly in some optical networks data for different communication channels are sent on a light waves of different wavelength سیاسا اینجا که است اپتیکال فایبر اپتیک صحبت میکنه اوجا ما شما ویوز نداریم نی اوجا ما شما لایت داریم so the data is sent in the form of lights so that's why اینجا باز بهتره که اپتیکال چیزی که هست باز اوجا ویو لنت که است لایت که است او دیفرنت لایت که است زو ویو لنت جور میکنه و او که است باز ملتیپلک میشه و طرف که است دی ملتیپلکس میشه ممتا اوجا باز ما شما او را WDM میگیم Wave Division Multiplexing سیاسا Wavelength Division Multiplexing برشان گفته میشه دا optical fiber سیاس خوب دا اگر دا فایبر اپتیک که هست اینمی سیگنال که هست میره بازو را ما شما WDM میگیم wavelength division multiplexing سیاسا که مو لنت یک ویو که است و چقدر است مثلا اگر اینجا شما ببینین ما شما فایبر اپتیک خواندیم نی دا فایبر اپتیک که هست مثلا یک کیبل است دا کیبل که سیگنال میره و خوشوا است و شما میبینین که شما مثلا نتیجه هست اینجا میخوره پس ریفلکت میکنه و بعضی قسم میره و قسم بعضی جمعه دایی که چیز میشه مثلا ملتیپلکسینگ باز سیکنین اینجا میاد بعضی جا هست و یک قسم آله ویو لنتش ببینین لنت ازی کلان هست یا ازی طبیعی است که ازی است ایره میگه ویو لنت شاید یک سیگنال دیگه باشه که او قسم باشه اینجا میاد پس ازو که هست اینجا میاد باز میاد سیکنین لنت ازی را ببینین شما سو اینمی ویو که هست لنتش همو چیز که هست طولش فرق میکنه و باز امو که هست یک سیگنال دیگه میشه که چندین تا سیگنال دی چی شوه دی ترانسفر شوه okay so let's move on okay so frequency division multiplexing when if DN is used in a communication network
each input signal is sent and received at maximum speed. Maximum speed कैसा एक signal मेरा मैं at all times. If many signals must be sent along a single long distance line, the necessary bandwidth is large and careful engineering is required to ensure that the system will perform properly. هدف از چیست؟ هدفی هستی که اگر مثلا افتودین یوز میشه و هر وقتی که سیگنال که هست از مولتیپل کامپیوتر میآید و به مکسیمم سپید میآید. حالا سوالی جایی هست که اگر مثلا او دا امو کیبلی که اوجا مکسینگ میشه یا ملتیپلکسینگ میشه دا او روان میشه باید بندویتی از او زیاد باشه. از بندویتی است که او کیبل باید اینقدر کپیبیلیتی داشته باشه که چندین تانه دانه سیگنال at the same time روان کنه. مثلا ما شما هایوی داریم و ما شما کسا سرکای خرد داریم. از سرکای خرد که موتور به هایوی که هست میره طبیعی است که هایوی که هست سازش کلان می باشه و چندین تا موتور همزمان چی میشه میتونه که دو سرک بره. همون قسم میشه میگه که در کدام کیبل یا در کدام چینل که ملتیپلکسینگ میشه او باید بسیار بندویت ازو ظرفیت ازو باید چی باشه زیاد باشه. خب time division multiplexing یا TDM برشان میگه in digital transmission signals are commonly multiplexed using time division multiplexing. TDM برز میگه. So time division multiplexing is a method of putting multiple data streams in a single signal by separating the signal into many segments, each having a very short duration. Each individual data stream is resemble at the receiving end based on the timing. خب اینا ما بریتان تو باشه گیج شکل شباش خونیش ببینین شما. Time division multiplexing هدفی هست که تقریبا ما شما پیش که خان بود frequency division multiplexing. Time division multiplexing mostly the digital signal که هست یوز میشه. مثلا یک سیگنال است است مثلا خراب آمد تو باشه با زیجا یک چیز که تو فکر بکنین که کیبل است وای ماوس مثلا کامپیوتر یک پاکت دو پاکت از کامپیوتر A ها بعضی جا که هست ای که هست دوم پاکت است ای سوم پاکت است سه است و ای که هست چهارم سوم پاکت هست و جای کامپیوتر دیگه است یک پاکت دو پاکت و سه پاکت. شما پاکت ها رو میفهمین دیگه دیتا میباشه. نو اگر ای دا تایم دیویژن TDM استفاده میکنه بعضی قسم میشه. مثلا برای کامپیوتر که هست یک پاکت مثلا نمی پاکت است و دو پاکت برای میگه که شما ای روان کنید سه دو پاکت میره پس از او برای میگه که دو پاکت تو روان کن. مثلا این نمی دو پاکت که هست یک ازی و یک ازی ایجامد باز برای میگه که از شما یک پاکت مانده است او روان کن. برای میگه یک پاکت مانده است او تو روان کن. میبینید شما حالا اگر شما ببینید اینمی تایم که هست سلات برای این کامپیوتر داده شده هیچ کامپیوتر است. بعضی نمی دو دانه که هست اسلام تایم سلات ای برای کامپیوتر داده شده و ای که هست باز برای زو هست و ای که هست باز برای نمی کامپیوتر است. میبینید شما اصلا تایم سکنید یک تایم فریم است ای دیگه تایم فریم است و ای دیگه تایم فریم است همه قسم که هست یک تایم فریم است. این میگه تایم دیویژن ملتیپلکسینگ says okay so let me come to this one. okay reason ایچ یک چیزی اگر چیز براتون کمی چیز باشه ریسمبلینگ را میگه که او طرف پس که پاکت دوباره که این طرف میه این دوباره چی میشه او دوباره باز جدا میشه خلاص سیست و دوباره چی میشه جدا میشه. خب the circuit that combines signals at the source they are transmitting end of a communications link is known as a multiplexer. ما شما میفهمید و باز اوجا که کدام تکنیک یوز میشه کدام devices او را ملتیپلکسر میگه. It accepts the input from each individual end user همون کسی که به کامپیوتر شده یا موبایل یوز میکنه breaks each signal into segments او به سگمنت که هست سیگنال که هست و یک سگمنت میکنه چون سیگنال خوب چیز خوب بسیار زیاد میباشه دیتا
and assign the segments to the composite signal in a rotating repeating sequence. bahar signal kaisa kami waqt mein tha. So the composite signal thus contains data from multiple senders at the other end of the long distance cable. The individual signals are separated reassembling out by means of a circuit called a demultiplexer. وجا که هست دوباره که این سیگنال جدا میشه ایرانی که demultiplexer and route it to the proper end user. با مو یوزر که هست نیاز است. ما برای شما یک مثال میتیم. مثلا شما در یک موتور میرین، چندین نفر که هست از پانتون سلام با موتور که هست از یک موتور استفاده میکنه عملا است و در خانه خود میره. اینجا هر یک سیگنال هستین از مختلف صنفان میایین، شما در موتور میشینین، باز در موتور که همه تان شیشتین و موتور شما را انتقال میکنه، این نمیره میشه که کامپوزیت سیگنال بگوین. بس کنین شما یک نفرتان در یک جای تا میشه و سیگنال جدا میشه، یک نفرتان دیگه جای تا میشه سیگنال جدا میشه، یک نفرتان در دیگه جای تا میشه. اینمی که است سیم کانسپت که است ایجا دا ملتیپلکسینگ و دیملتیپلکسینگ یوز میشه. سم که است code division multiplexing. CDMA या code division multiple access या क्या है refers to any of several protocols used in a second generation 2G and third generation 3G 4G era. أصلاً code division multiplexing أصلاً هدف از 2G 3G و 4G has wireless communication. As the term implies, CDMA या code division multiple access a form of multiplexing. एक नया multiplexing is which allows numerous signals to occupy a single transmission channel, optimizing the use of available bandwidth. The technology is used in an ultra-high frequency UHF cellular telephone system and 800 megahertz in 1.9 gigahertz bands. نمو نوع كابل حساسة هدف زي هست كود division multiplexing. مثلا إيه كابل هست ده كابل كاسا 2G سيجنال ميرا 3G سيجنال ميرا ميشه كي 4G سيجنال هم ده برا ساسا چون سيجنال خو بس فرق میکنه هدف زي است دیگه CDMA implies analog to digital conversion. analog با digital convert میکنه. Analog یک signal is digital دیگه signal is. You will study this topic in detail in data communication, how to convert analog signal to digital signal and how to convert a digital signal to analog signal and how to convert analog data to analog signal and how to convert digital data to digital signal. So this is the topic of data communication. You will study this one. Okay, so in combination with spread spectrum technology سياسة spread spectrum technology است که مختلف از دو کیبل که هست از زی تکنولوژی استفاده میشه که دو سیگنال CDMA که روان میکنه املاک باید به دیجیتال کنورت شود. یک دفعه audio input is first digitized into binary elements. اوکی آدیو باشه ویدیو باشه هر چیز باشه ما شما ایره میفهمیم که ایده باینری چی میکنه کنورت میکنه. So the original CDMA standards, also known as a CDMA1, offers a transmission speed of only up to 14.4 kbps in its single channel form, up to 115 kbps in an 8 channel form. ساده برتانی بگویم کی آله فرق ده فرق برای بخاطر ذکر کی کابلای که آله میه اونا چندین دانا سیگنال که اصلا دو روان میشه. آله ده کابینی است ده MB آله ده GB رفته. ایچه خو 14.4 KB پر سکند روان میشه و تا 115 KB پر سکند آله ده GB هست. ده MB که اصلا بیرون شده. مطلب بندوتشان زیاده است. So this is the end of today's lecture. Today امروز زمین قدر ما شما بخیر خواندیم. یک لکچر دیگه باقی هست انشالله. این مضمون درس ما شما دیگه خلاص میشه و انشالله ما در لکچر بعدی ریکارد میکنیم. السلام علیکم.